داریم تماما اهداییه. 2008 فراخوان که دادیم اهدایی از طرف کلیساها، از طرف خانواده ها، از طرف اسقفی که علاوه روی کاره، هر کجا که سفر میکنه، هر که به هدیه میده یا میخره میده به موزه. لباسای سنتی ارمنستان باستانه، نزدیک 50 سال پیش بفرمایید از روی کتاب‌های تاریخی گروه بانوانی رو دوختن. گروه بانوان ما امسال 80 ساله میشه و جزء گروه بانوان فکر کنم تنها گروهیه که این 80 سال 40 سال قبل از انقلاب و 40 سال حالا به طور مداوم این راهکردش رو ادامه داده. لباس سنتی ارمنستان باستانه، لباسایی که بیرون زرق و برقاشون زیاده، لباسی که ملکه هاشون میپوشیدن. بفرمایید لباس اورجیناله. مال نزدیک 120 سال باید تقریبا زمین باشه. اون زمان که خانم‌ها داشتن مجموعه رو درست می‌کردن، یکی از خانواده اهدا کرد که لباس عروس مادر بزرگشون بود. لباس که ایروان استفاده می‌شد. کلکسیون مال خانم صوفی پایگازیان، خانم هنرمند تبریزی که سعی کرده لباس ملل مختلف دنیا رو درست کنه. این هم مالش از 70 سال پیشه. این قسمت وسطش رو اختصاص دادیم به شهرهای ایران، بقیهش مال کشورهای دیگه در قرن‌های مختلف. عروسکان هم با پارچه خودشون درست کرده. اینا مال ارمنه ایرانه. تو تبریز می‌پوشیدن، تو جلفای اصفهان ازشون استفاده می‌کردن. زیورالاتی که بست میشد خانم‌ها نه برای تزیینه، برای حفظ مال خودشونه. تا حالا هم که خانم‌ها زیورالات ها استفاده می‌کنن، بانگیه برای خودشون. اگر میشد یه داد و ستد می‌کردن. گندمی چیزی می‌خریدن، یکی از این سنگ‌های قیمتی یا نقره رو می‌دادن بهشون. از عکاسا حتما میگن که این عکس رو یادشون نره. نقاش این عکس 95 ساله و در قید حیاته. پوستر قشنگ عکسش رو اینجا داشتن. یه گروه از عکاسا خیلی چیز کردن که بردارن. من جدیدش رو باید میذاشتم که هنوز نتونستم چیز کنم. از لباسای که تو اصفهان خانم‌ها می‌پوشیدن، چند داله بودن لباسا خیلی چیز بود. این هم یه از طرف خانم‌ها نوارهایی که تو کلیساها استفاده میشه. بیشتر از 100 سال این نقره‌جات ارمنه زیاد تو کار نقره بودن. اولین هیئت امنایی که بعد از انقلاب با اسقف شروع به همکاری کردن، مراسم انجام نمیده، کشیش انجام میده. موردای خیلی خاص باشه، 24 آوریل تولد حضرت مریم، تولد حضرت عیسی، در یکی از این کلیسا اسقف مراسم انجام میده. اون عصای گرد هست با این لباس. این لباس که اونجا کلاه نوک‌تیز داره. این خود لباس مال 60 سال پیشه، مال همون خود اسقفم بود که به مناسبت 10مین سالگرد موزمون یکی 2 ماه قبل خود اسقف حالای هدیه داد که نگه داشته بود. بعد از اتمام مراسم اگر بابت اون رو سخنرانی میکنن، یکی از این صلیبایی که دسته داره و کوچیکه، نه اونایی که بزرگن، کوچیکا رو میگیرن دستش، بابت اون رو سخنرانی میکنن. خانم آلنوش پریانا داریم، مادر علم فیزیک، اولین بانو ستاره شناس در ایران، خدمات بسیار ارزنده‌ای تو عرصه فیزیک و ستاره شناسی انجام داده که نوبجات بودن که ارمنه خیلی زیاد از دیرباز تو آوردن تبریز رو گسترش دادن. جایی که میخوام برن، اسقف‌های اعظم، عصایی که برمیدارن، لباسی که میپوشن متفاوته. اینا مال جاسوغاست. جاسوغ میشه رهبر دینی. مجموعه مال هنرمندان معاصر لیلیت درست کرده. مجسمه ها. لیلیت سریان هم مادر مجسمه سازی تو ایران نمک گرفته. لیلیت هم الان 90 سالشه. سر حال هم کار میکنه. این هم از نقاشان متفاوته. هر چند وقت یه بارم میتونیم یه گالری کوچیک اینجا جمع بری کنیم. اینو ثابت مال موزه است. برمی‌داریم مال یکی از هنرمندان رو میذاریم. وقتی مجموعهش تموم میشه یکی از تابلوهاشو میده به ما هدیه. دستش درد نکنه. هر نکنه. دفعه یکی از این تابلوها به مجموعه اضافه میشه. آخرین کاری که داشتیم این کلیسای تاتئوس، آقای آراماز نازاری خودش معماره ولی نرفته و نقاشیاشو که میکنه چیزی که خودش دیده. مثلا اینجا رو رفته همین مکان رو چیز کرده، کشیده و اکثر کاراش هم که اینجا بود مال چیز بود، گل‌های حیات خودشون بود. خیلی چیزهای جالب و قشنگی درست کرده بود.
کاری از زابن آیوازیان، مادر فداکار، از کشتار ارامنه سعی کرده یه چیزی رو به تصویر بکشه که خانم‌ها چقدر میتونستن هم خانه و خانواده‌شون رو حفظ کنن. زابن اینو تو سن 14 سالگی درست کرده بدون اینکه کلاسی رفته باشه. الان 77 سالشه، تو ایتالیا گالری بزرگ نقاشی مجسمه سازی. اینم مال هنرمند خودمون که خانم آبراهامیان یکی از جهات سازمان خودش که روز 2 سال بودن از دل مدن بیرون چیز بزنی رو به تصویر خواستم مثبت پر کنم اینو درست کردم. این مالات موشبی مال کشورهای مختلف دودوک سبت ارمنستانه، از تنه درخت زردالو درست میشه، تو آغازهای خیلی اصیل هم استفاده میشه. اسقفی که اعلا روی کار ایشونه، سبا سرکسیان، کاری از خانم حفصه‌پیانه نقاشی کرده برای موزه. اردو مال کلیسا هاست، قدیمیاشه، جدیدارا که گذاشتن این قدیمی‌ها رو دادن به ما. این فرشا اینا رحمش هم همون ادی از طرف اسقفمونم، 2 تا ویترینا، این فرشا هر کی به سجه میدن میده به ما. اینم که چند خیاطیه. فراخان که داده بودیم زیادترین هدیه‌ای که اومد چند خیاطی بود. 4-5 تا اومد. بعد گفتم دیگه نیاد انبار چند خیاطی. تو خونه اکثرشون هم که میان میگن یا داشتن یا دارن هنوز هم از اینا. سوزندوزیه، کاری از خانم اما آبرامیانه. موقع بیرون رفتنتون نگاه میکنید قدم اول اما آبرامیان به رهبری ایشون تمام لباسا دوخته شد. خانم فوق العاده هنرمنده. اصلا یه خط ننداخته مثل اینکه نقاشی کرده. نگاه کنید بعد یه قسمت کلیسا هست و وسطش سازیه. ترگام یونسیا نزدیک 50 سال پیش بیشتر خودش دستگاه رو هم کرده. 32 سالم با این دستگاه کار کرده و نزدیک آماری که خودش به جا گذاشته بود 38 میلیون به کلیساش هم داده. تا سال 2007 میلادی که در قید حیات بوده با این دستگاه شم میدادن. پنکه صندل اینا هم همش مال خودش بوده. روزنامه اصلی هر روز بعد از ظهر به زبان ارمنی چاپ میشه، هر پنجشنبه چکیده از یه هفته به زبان فارسی. اگه خواستید میتونید بردارید. اینم اولین روزنامه‌شه. اونم کتاب‌های دست‌نویسمونه. قدیمی ترین چیزی که تو موزه هست این کتاب‌های دست‌نویسه. چاپ سنگی، چاپ پرینتری، کتاب‌های مقدسه. اینو دست‌نویس و قدیمی ترین چیزش. این دو تا مال 600 سال میشه. سال 301 ارمنستان اولین کشوری بوده که مسیحیت رو پذیرفته. سال 406 حروف براش اختراع شده توسط مسروب ماشتوس. بعد به ورود الان کلیسا رفتی 2 تا عکس پیرمرد اول از همه به چشم میخوره. یکی حروف رو برای ما اختراع کرده، یکی رهبر دینی هم اون زمان بوده که با همراهی ایشون کتاب مقدس را از نوشتار اون زمان به ارمنی ترجمه کرده. اینم حروف الفباست. 38 تا 36 تا را خودشون اون زمان وقتی که کتاب رو ترجمه می‌کردن اوبرفه رو هم اضافه کردن. این هم پولای رایج ارمنستان قسمت پایینیش، پولایی که در حال حاضر برای داد و ستد استفاده میشه قسمت پایینی. این هم مال 100 سال پیشه. این هم راهبرداره برای اقتصاد کشور می‌کرده. هر چند وقتی باره کرده بود کنه. آخرین نشین بود. عکسی که تو پولا می‌زنه مال هنرمنده. ارزش زیادی برای هنرمندش قائله. نوامبر امسال پولا 25 سالش
جواب اینا رو از رده خارج میکنه، یه سری پولای جدید با لامینات‌های بهتر با عکسی از هنرمندای جدید رو کار آورده. اونم که مثل بهار آزادی و ایناست. این پولای ریالیشه. یه دونه اون قسمت بالاش داریم مال ساسانی ایران. از طرف آقای آوانسیان اهدا شد به موزه. نگاه کنید هر کجا سوالات جزئی باشه در اختیارتون هستن. یا سرمنه تو کار نوبجار بودن. این سبک حتی رو هر کجا که ببینید تو چیزای خیلی اصیل هم استفاده میشه. این ادعاش ارمنه بودن. چند تا صلیبای شکسته در همه. از ارمنستان غربی آوردن تبریز، بعدا گسترشش دادن که خود تبریزی از دیرباز جزو دیگه. صلیب شکسته یعنی چی؟ چند تا صلیبای در همه. خب معنی خاصی داره؟ نه، اینا هی سعی کردن شکسته یه نقش خاصی رو ارائه دادن. اینم بیشتر از 100 ساله این اجناس.